رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آتي وشاشم سورة مباركة بقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. فا ربط حوابتم كاس حروف همزة باریک فاء، وطبعا همزه مفتوح از فتحه داره، متوجهش باشیم که دهن امراش باز شد. فاء ز حرف زای صفت صفیر داره. فازل زل رب میتیم بلام لام شد داره، صدا قطع نشد. فازل همش شیطان، اگر استاد شدیم می الف ثابت میشه فازلهما، اما وقتی که میگذریم او طرف همزه وصل آمده است. التقای ساکنین در عربی ممنوع است. الف را حذف میکنین، مستقیما میم را رب میتیم بشین، بخاطر که لام شمسی است، ادغام شده و شین هم مشدد است. فازلهما الشی، یا ساکن مقالش فتحه، لین است به نرمی نطق میشه. طا مد طبیعی پر، نون را فتحه می ضمه میتیم و نون واو. عنها اینجا نون ساکن بعد از او ها آمده است، اظهار میشه و متوجه باریکی حرف عین نون ها و الف باشیم. عنها فاخ، اینجا فا باریک و هوادار، همزه را رد میتیم به خا، همزه باریک و خا بر. فاخ را، حرف را هم زبر داره پر نطق می شود. جهما، یک حروف کلش باریک و الفی که بعد از میم آمده ما نشود. ما میم، اینجا باز میم شد داره، دو حرکت غنه میشه. الفی که بعد از میم آمده باریک میم ما، همچنان که مد طبیعی نه دیگه مد طبیعی فیه، اینجا وقتی که وقف میکن مد عارض للسکون میشه. دو حرکت و چهار و شش حرکت. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فأزلهما الشیطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. واو باریک قاف پر و قول حرف لام هم پس باریک نه مد طبیعی. وقتی که وصل میکنیم و قول نه فکر کنی هستش قلنا اهبطو است. اینجا به خاطر تخلص از التقای ساکنین الف نارم حذف میکنیم و همچنان همزه وصل خود در درد ساقط میشه و در وصل مستقیما نون رب میتیم بها میگیم که و قول نه و متوجه باریکی حرف نون و خفای حرف ها باشیم که از بین نرود. و قول نه بی حرف با کسره داره، متوجه باشیم. طو، اینجا حرف طا پیش داره واو ساکن مد طبیعی و ای واو امرای حرف طا پر میشه و اینجا. و قول نه بینطو، دیدین بینطو نمیشه که بینطو امکان نداره، چنانچه که الف را حرف مد از بعد از حروف استعلا پر میکنیم، واو را هم چی میکنیم؟ پر میکنیم. بعضکم، اینجا با و عین وقتی که همسایه میشوند حرف عین پر نشود، با نشود. بعضکم حرف ضاد پر کاف باریک میم ساکن بعد از لام آمده، اظهار شفوی. بعضکم لبعض، حرف ضاد تنوین در بعد از عین آمده، اظهار میشه. لبعض عدو، اینجا واو شد داره، در اینجا نبر است، یعنی فشار بالای مقطع صوتی معین. میگیم که عدو حرف دوم از طرف اخیر چی است؟ در اینجا حرف دال است، نه سر و نمو فشار میره، میگیم که عدو، نمیگیم که عدو. عدو غلط است، چی میگیم؟ سر دال فشار میریم. چطور؟
اینطور عدو. اگر گذاشتیم ادغام مع الغنه میشه عدو، اما وقف کردیم متوجه نبرش باشیم. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. عدو نه عدو. ولكم من ساكن بعد الفام ده اظهار شفوی. فی الارض اصلش فی الارض است، یا حذف میشه به خاطر تخلص القیس. اگه استاد ثابت میگیم فی، گذاشتیم فیل، باید تو نشه بگیم که فل، بعضا میگن فل فیل، اصلش فیل است نه فی الارض. نمیاره نطق میگیم فیل. فیل الارض همزه باریک، حرف را پر، ولام لام قمری است. فی الارض ضاد را پر مست، بین میم و سین متوجه باشیم که مست پر نشود میم و سین و تا. مستقر را پیش داره تنوین، بعد زوام دا ادغام مع الغنه مستقر. و مد طبیعی باریک، عن عین پیش داره و البته تنوین دو پیش اظهار میشه بعد از همزه ده. متاع الى مد طبیعی. حین اگر گذاشتیم اخفا میشه حین فتلقا، اما اگر وقف کردین به مد عارض للسکون تبدیل میشه. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. إلى نقول إلى حين. صدق الله العظيم. ورتل القرآن ترتيلا.